یکی از بزرگان روم پلوتارک گفته بود که من وقتی شعرهای خانم سافو رو میخونم که پیش از افلاطون و اینها زندگی میکرده و افلاطون مست شعرهای او بوده، گفته است که هر وقت شعرها رو میخونم دیگه شرمم میاد از اینکه شراب بخورم. به قول مولانا داده تو چون چنین دارد مرا، باده که بد تا طرب آرد مرا. شراب اصلا چی هست که بتونه شادی تولید بکنه؟ باده در جوشش گدای جوش ماست، چرخ در گردش اسیر هوش ماست. عمر باقی، چون آدم هر لذتی ببره که عمر باقی نباشه تموم میشه. عمر باقی لب ساقی لب جام است اینجا.